من سعیدم، کسی که توی 30 سالگی انقدر قدرت و ثروت داره که کسی جلودارش نیست. اما کسی نمیدونه پشت این قدرت و ثروت یه راز پنهان وجود داره، رازی تاریک و ترسناک. میخوام اعتراف کنم به این که چطور به اینجا رسیدم. من توی خانواده فقیری به دنیا اومدم، تنها فرزند یک خانواده با مادری مذهبی و پدری که تقریباً به هیچ چیز اعتقاد نداشت. همه فکر و ذکر مادرم نماز و دعا و جلسات مذهبی بود و همیشه در حال نصیحت کردن دیگران. پدرم اصلاً به حرفهای مادرم توجهی نداشت. همیشه توی خونه و پای دود و دم بود. گاهی اوقات میرفت کارگری و در حد بخور و نمیر و دود خودش که در می آورد دوباره توی خونه می خوابید. من همیشه از پدرم می ترسیدم. علاوه بر اینکه هیکل با ابهتی داشت، چهره عبوس و ترسناکی هم داشت که من ازش حساب می بردم. بدرفتاری نمی کرد، اما هیچ وقت ازش مهر و محبت هم ندیدم. خیلی خونسرد بود. توی خونه ما همیشه دعوا بود. مادرم با پدرم دعوا می کرد که از دود و دم و مشروب دست بکشه و سر کار بره. پدرم گوش نمیداد، اصلا انگار نمیشنوه. اما من خسته بودم از این فقر و جر و بحث هر روزه. زندگی خیلی سختی داشتیم تا اینکه یه مدت پدرم هر روز صبح از خونه بیرون میرفت و شب برمیگشت. میگفت یه کار خوب و پردرآمد پیدا کرده، اما رفتاراش خیلی مشکوک شده بود. پولی که می آورد خیلی زیاد بود و به هیچ کاری جز کار خلاف نمیخورد. کم کم وضع مالیمون خوب شد، انقدر که هر چی که میخواستیم برامون مهیا بود. پدرم خوشحال بود، اما من احساس میکردم ترسناکتر از قبل شده. توی چشماش یه برق خاص و ترسناکی میدیدم. مدتی گذشت و به جای اینکه زندگیمون بهتر بشه بدتر شد، چون مادرم جر و بحثاش شدیدتر شده بود و به پدرم میگفت این پولی که تو میاری خونه معلوم نیست از کجا اومده، حلاله یا حرام. پدرم هیچ وقت بروز نمیداد کارش چیه. به مادرم میگفت تو چی کار داری این پول از کجا میاد، استفاده کن و لذت ببر. اما مادرم خیلی مذهبی و معتقد بود و قبول نمیکرد. من هم که تنها فرزند خانواده بودم، از اینکه هر چی که میخواستم برام فراهم بود خیلی خوشحال بودم. پدرم یه خونه خرید که خیلی بزرگ بود. من یه اتاق بزرگ داشتم و هر وسیله‌ای که دوست داشتم برای خودم میخریدم. از اینکه برای خودم یه اتاق داشتم خیلی خوشحال بودم، چون اونجا دیگه سر و صدای پدر و مادرم رو نمیشنیدم. یه روز وقتی از اتاقم بیرون رفتم دیدم بازم دعواست، اما متوجه شدم این بار پدرم دست روی مادرم بلند کرده و حسابی غیرتی شدم. رفتم جلو، اما پدرم انقدر قوی بود که من رو هم کتک زد. حالا دیگه پول داشتیم، اما آرامش نه. انگار زندگی نمیخواست به ما روی خوش نشون بده. مدتی گذشت تا اینکه انگار پدرم خسته شده بود و از یه روزی به بعد دیگه سر کار نرفت. کم کم متوجه رفتارهای عجیبش شدیم. شبها توی خواب کابوس میدید، فریاد میکشید و از خواب میپرید. مدام استرس داشت و مضطرب بود. گاهی جلوی ما گریه میکرد. باورم نمیشد اون پدر با ابهتی که من همیشه ازش میترسیدم حالا هر روز جلوی من گریه میکنه. به هیچ کس نمیگفت دردش چیه. چند روزی به همین منوال گذشت تا اینکه یک روز صبح که از خواب بیدار شدیم پدرم توی خونه نبود. فکر میکردیم دوباره رفته سر اون کار، اما شب هم برنگشت. روزها گذشت و پدرم برنگشت. هیچ نشونی ازش نبود. همه جا دنبال پدرم گشتیم، اما هیچ اثری ازش پیدا نکردیم. انگار آب شده بود و رفته بود توی زمین. همه فکر کردیم مرده. توی مدتی که پدرم نبود فامیل ها رو خوب شناختیم. عموهای فقیرم برای ارث و میراث پدرم سر رسیدن. مادرم برای اینکه عموهام دست از سرمون بردارن
و چون از خونه‌ای که معتقد بود با پول حرام خریده شده متنفر بود، خونه رو به عموهام داد. ما آواره شدیم. مادرم توی خونه مردم کار میکرد تا خرجمون رو در بیاره، اما از پس اجاره خونه هم بر نمی اومد. زندگی خیلی سخت شده بود، حتی سخت‌تر از وقتی که پدرم بود و فقیر بودیم. همه فامیلا چه پدری چه مادری ولمون کردن. اصلا براشون مهم نبود چه بلایی سر ما میاد. حتی حالمون رو هم نمیپرسیدن. مادرم اصرار داشت که من درس بخونم، اما من وقتی وضعیت زندگی رو میدیدم نمیتونستم بی تفاوت باشم. برای همین تصمیم گرفتم برم سر کار و برای اینکه دل مادرم نشکنه درس رو هم کنارش بخونم. مادرم همیشه اصرار داشت منم مثل خودش مذهبی بار بیاره، اما من فقط نماز میخوندم که اونم بعد از سر کار رفتن و خستگی‌های زیاد گذاشتم کنار، اما نذاشتم مادرم بفهمه. یه مدت گذشت تا اینکه خوابهای عجیب من شروع شد. همیشه توی خواب یه مرد سیاه پوش با صورت پنهون رو میدیدم که میاد دنبال من و میگه اگه میخوای پدرت رو ببینی با من بیا. من که خیلی میترسیدم قبول نمیکردم و اون به هم حمله میکرد و از خواب میپریدم. تا اینکه یک شب که توی خونه تنها بودم و مادرم برای پرستاری جایی رفته بود، دوباره اون خواب ترسناک رو دیدم. از خواب پریدم. رفتم آشپزخونه که آب بخورم. وقتی آب خوردم و برگشتم، همون مرد جلوم ظاهر شد. اولش فکر کردم توهمه، اما چشمامو که خوب باز کردم دیدم نه، انگار واقعیه. به من نگاه کرد و گفت یا با من میای یا به سرنوشت پدرت دچار میشی. ازش پرسیدم پدرم کجاست؟ تو کی هستی؟ چطور وارد خونه ما شدی؟ اون گفت اگه جواب سوالاتت رو میخوای باید با من بیای و اگه نیای زندگی سختی در پیش خواهی داشت. من هیچ راه فراری نداشتم. اون مرد انقدر ترسناک بود که مجبور شدم به حرفاش گوش بدم و دنبال اون مرد رفتم. حدود 2 ساعت از کوچه ها و پس کوچه ها گذشتیم. جاهایی که من هیچ وقت نرفته بودم و نمیدونستم کجاست، تا اینکه ته یک کوچه تنگ و تاریک و ترسناک به یه خونه رسیدیم. از ظاهر خونه مشخص بود داخلش هم ترسناکه. ترس تمام وجود منو گرفته بود. میترسیدم داخل خونه برم، اما اون مرد گفت اگه نیای همینجا بلایی سرت میارم که آرزوی مرگ کنی. با ترس و لرز وارد خونه شدم. بوی خیلی بدی از توی خونه می اومد. چند نفری توی خونه بودن که قیافه های نسبتاً ترسناکی داشتن، درست مثل پدرم. و چند مرد سیاه پوش با چهره‌ای پوشیده هم توی خونه می چرخیدن. منو بردن توی یکی از اتاقها و یک مرد سیاه پوش اومد و روبروی من نشست. با ترس و لرز فقط نگاش می کردم. گفت خیلی دلت میخواد بدونی پدرت کجاست و چه میکنه؟ دلت میخواد بدونی پدرت اون ثروت رو از کجا آورده بود؟ من با چشمانی بهت زده فقط نگاه میکردم و سر تکون میدادم. بهم گفت پدرت جادوگر بود. توی همین خونه علم جادوگری رو یادش دادیم و با این علم هر چی که میخواست به دست می آورد. تازه فهمیدم اون مردهای سیاه‌پوش اجنه هستن. ادامه داد و گفت پدرت طبق قولی که داده بود باید تا آخر عمر به کارش ادامه میداد، اما جا زد. برای همین الان توی زیرزمین این خونه زندانیه و هر روز شکنجه میشه. اگه میخوای پدرت رو نجات بدی تو باید راهش رو ادامه بدی. گفتم یعنی باید جادوگر بشم؟ گفت همینطوره. باید راهی که پدرت نصف کار ول کرد رو تو ادامه بدی. گفتم مادرم چی میشه؟ گفت تو دیگه نباید پیش مادرت برگردی. هیچ وقت نباید ببینیش وگرنه سرنوشت بدی خواهی داشت. و اگه قبول کنی بعد از 2 ماه آموزش به چنان قدرت و ثروتی میرسی که هیچ انسانی جلودارت نیست. من خیلی ترسیده بودم اما مجبور بودم قبول کنم. آموزش های من شروع شد. یک کتاب عجیب و غریب
با حروف و اعداد عجیب و غریب رو بهم دادن و شروع کردن به آموزش. غذاهایی که می‌خوردیم اکثراً گوشت خام بود که ازش خون می‌چکید. اولش حالم بد می‌شد، اما بعد عادت کردم. بعد از یه مدت آدم نترسی شده بودم و میتونستم هر کاری بکنم، حتی به راحتی آدم بکشم. آموزش که تموم شد کار من شروع شد. به مادرم زنگ زدم و گفتم به خارج از کشور رفتم و اونجا کار خوبی پیدا کردم. براش پول میفرستادم و خیالم ازش راحت شد. پدرم آزاد شد و به خونه برگشت، اما هیچ وقت نفهمید من دارم کار اون رو ادامه میدم. با علم جادوگری هر کاری میتونستم بکنم. خیلی دلم میخواست یه حال اساسی به فامیلم بدم، مخصوصا اونایی که خونمون رو گرفتن. عموم رو دچار چند بیماری کردم، جوری که آرزوی مرگ میکرد. زن بدجنسش که همه چی رو یادش میداد رو علیل کردم. بدنش رو فلج کردم جوری که دیگه نتونه حتی حرف بزنه. هر شب به خواب دختر از خود راضیشون میرفتم و میترسوندمش، جوری که روانی شد. هر کسی در حق من و خانوادم ظلم کرده بود رو بیچاره کردم. از این کارا لذت می بردم چون فکر می کردم حقشونه. یه خونه لوکس برای خودم خریدم با تمام امکانات. هر جا ظلمی می دیدم جوری حال ظالم رو می گرفتم که آرزوی مرگ کنه و کنارش هر کاری که اونا می گفتن رو انجام می دادم. اولش برام جذاب بود، لذت می بردم، اما الان بعد از 10 سال خسته کننده و غیر قابل تحمل شده. تازه فهمیدم داشتن خانواده حتی با فقر به همه دنیا می ارزه. ثروت و قدرت هر چقدر هم که داشته باشی، بدون ارتباط با آدم‌ها، بدون داشتن خانواده هیچ لذتی نداره. دوست داشتم منم خانواده داشته باشم، با یک زندگی معمولی. اونها مخالفتی با ازدواج من نداشتن، اما خودم نمیتونستم قبول کنم، چون میترسیدم اگه ازدواج کنم و زن منم مثل مادرم به کارم گیر بده، اگه مجبور شم کارم رو ول کنم، من رو هم زندانی میکنن و نمیدونم چه بلایی سر خانوادم میارن. کاری از دستم بر نمیاد. مجبورم تا آخر عمر در خدمتشون باشم. یه سوال میخوام ازت بپرسم. اگه یه روزی همچین کاری بهت پیشنهاد بشه، قبول میکنی؟ امیدوارم از این داستان ماورایی لذت برده باشید. اگه خوشت اومد لایک کن و نظرت رو بگو. و اگه به داستانهای ترسناک و ماورایی علاقه داری، همین الان کانال رو سابسکرایب کن که داستانهایی پر از هیجان و رمز و راز در انتظارت.